برای هر لحظه ترسیدن، برای ناامیدی تا وقت پوسیدن، برای انفجار و خونهای خواهرامون به زور سربازای دشمن را بوسیدن، برای آوارگی، برای بپولی، برای آرزوی یک خواب معمولی، برای این کشوری که زیر چکمه ها بود، برای تمایل به عشقهای دستوری، برای نگاه های آلوده، برای کوچه ها و ترکش های فرسوده، برای خاکمان و کشته های بیشمارش، برای لذت ها و سفرهای ممنوعه، برای حرف مفت معروف های بی صرفه، برای مادری که گم میشه این لحظه، برای دشمنی که میخنده، برای تو نوشتم برای زندگی آگاهی.